شاهنامه فردوسی، کتابی که تاریخ اساطیری ایران را از نابودی نجات داد و زبان فارسی را زنده کرد. اما سبب تنگدستی شاعرش و مرگش در فقر شد. 25 اردیبهشت سالروز بزرگداشت حکیم ابوالقاسم فردوسی و بزرگداشت زبان فارسیه. تو این ویدیو میخوایم درباره چگونگی سرایش شاهنامه و تلاش‌ها برای احیای زبان و فرهنگ پارسی در دوران سامانیان صحبت بکنیم. داستان تلاش‌ها برای سرایش شاهنامه برمیگرده به دوران سامانیان. سلسله‌ای که خودشون رو از نسل بهرام چوبین سردار بزرگ ساسانی میدونستن و تلاش میکردن زبان و فرهنگ ایران رو احیا کنن. بعد از حمله اعراب در زمان یزدگرد سوم و حکومت اسلام بر ایران، تلاش‌های از طرف امویان برای حذف زبان و خط و فرهنگ پارسی شد. بعد از حدود 200 سال حکومت اعراب، حکومت‌های ایرانی کوچکی مثل طاهریان و صفاریان سر برآوردن و سیستان و بخشی از خراسان رو به دست گرفتن، اما همچنان تحت نظارت مستقیم خلفای عباسی و بغداد پایتخت حکومت عباسی بودند. در سال 198 خورشیدی حکومت سامانیان روی کار اومد. سامانیان به طور گسترده‌ای از شعرا حمایت می‌کردند و شعرای بزرگی چون رودکی، پدر ادبیات فارسی، رابعه بلخی و دقیقی از دل این حمایت برخاستند و زبان فارسی رو از نابودی نجات دادند. یکی از برجسته‌ترین شاعران این دوره هم حکیم ابوالقاسم فردوسی بود که موضوع ویدیوی امروز ماست. درباره زندگی شخصی فردوسی اطلاعات کمی در دسته. فردوسی در سال 329 هجری قمری در شهر طوس متولد شد. علت اینکه تاریخ تولد فردوسی رو میدونیم به خاطر اشعار خودشه که گفته در 58 سالگیش سلطان محمود بر تخت نشسته. از دوران کودکی و نوجوانی فردوسی اطلاعات دقیقی در دست نیست، اما میدونیم که فردوسی دهقان و دهقانزاده بوده. راجع به طبقه دهقانا باید بگیم که قبل از اسلام در زمان ساسانیان در ایران طبقات اجتماعی وجود داشت که شامل روحانیون، جنگاوران، دبیران و کشاورزان بود. هر طبقه قوانین خاص خودش رو داشت و امکان جابجایی بین طبقات نبود. یعنی کسی که کشاورز بود فرزندش هم کشاورز میشد و نمیتونست مثلا دبیر بشه. کم کم طبقه به نام دهقانان هم اضافه شد که مالکان زمین ها بودن و طبقه نیمه اشرافی به حساب می اومدن. درسته که در زمان تولد فردوسی نزدیک 300 سال از ورود اسلام به ایران میگذشت، اما به دلیل دور بودن خراسان از مرکز خلافت عباسی همچنان آداب و رسوم ایرانی برپا بود و فرهنگ اعراب کمتر در این مناطق نفوذ کرده بود. طبقه دهقانان حق آموزش و داشتن سواد داشتند. به خاطر همین فردوسی فردی آموزش دیده بود. علاوه بر این، همونطور که گفتیم در دوران سامانیان توجه بسیار زیادی به ادبیات پارسی میشد و فردوسی تحت تاثیر این سیاست به خوبی با ادبیات پارسی آشنا بود. درباره خانواده فردوسی هم باید گفت که هویت همسر فردوسی مجهوله، اما برخی تاریخ نگاران مثل محمد تقی بهار معتقدند زنی که در آغاز داستان بیژن و منیژه ازش یاد شده الهام گرفته از زن خود فردوسیه که این نشون دهنده اینه که همسرش هم از خانواده دهقان نژاد و با سواد بوده. فردوسی یک پسر و یک دختر داشته که پسرش در سن 37 سالگی وقتی فردوسی 65 ساله بوده میمیره و فردوسی در اشعارش از این موضوع گله میکنه. مرا سال بگذشت بر 65، نه نیکو بود گر ببازم به گنج، مگر بهره گیرم از پند خویش، براندیشم از مرگ فرزند خویش. بعد از این تنها یک دختر از فردوسی باقی میمونه. حالا بریم سراغ سرایش شاهنامه توسط فردوسی. سوالی که درباره شاهنامه مطرحه اینه که آیا فردوسی اولین کسی بود که سعی کرد تاریخ اساطیری ایران رو به نظم در بیاره و منبعش برای این کار چی بود؟ برای جواب دادن به این سوال باید یکم برگردیم عقب و به دوران ساسانیان برسیم. در دوران ساسانی کتاب‌های تاریخی به نام خدای نامک که به فارسی همون شاهنامه ترجمه میشه نوشته میشد. در خدای نامک ها داستان پادشاهان اساطیری ایران و رویدادها و به طور کلی تاریخ حماسی ایران نوشته میشد و به مرور زمان
توسط دبیران و موبدان و خاندانهای بزرگ ساسانی تکمیل میشد. بعد از سقوط ساسانیان تلاش‌های زیادی از سمت امویان برای از بین بردن خط و زبان فارسی شد و ایرانیانی که نمیخواستند این آثار نابود بشن شروع به ترجمه اونها به زبان عربی کردند. یکی از این افراد ابن مقفع یا روزبه پوردادویه بود که خدای نامک رو به عربی ترجمه کرد و اسمش رو گذاشت سیرالملوک. بعد از ظهور سامانیان که خودشون رو میراثدار ساسانیان میدونستن، تلاش‌های گسترده‌ای برای تبدیل خدای نامک‌ها به نثر و علاوه بر اون مکتوب کردن داستان‌های شفاهی که سینه به سینه منتقل شده بود انجام شد. اولین تلاش به دستور ابومنصور محمد ابن عبدالرزاق حاکم طوس بود که به وزیرش ابومنصور معمری دستور داد که این تاریخ رو جمع‌آوری کنه. ابومنصور علاوه بر خدای نامک‌ها از 4 تن زرتشتی برای جمع‌آوری این تاریخ‌ها استفاده کرد. ماخ پیر خراسانی از هرات، یزدانداد پسر شاپور از سیستان، شاهوی خورشید پسر بهرام از نیشابور و شادان پسر برزین از طوس. به این ترتیب شاهنامه ابومنصوری در سال 336 خورشیدی نوشته شد. اما این شاهنامه به نثر بود. نوح دوم پادشاه دیگه سامانی دقیقی شاعر نام‌آوازه پارسی زبان رو تشویق کرد که شاهنامه ابومنصوری رو به نظم در بیاره. اما دقیقی بعد از سرایش 1000 بیت به دست غلام خودش کشته شد و سرایش شاهنامه نیمه تمام بود. بعد از دقیقی فردوسی به تشویق و پشتیبانی امیرک منصور یکی دیگه از حاکمان سامانی در سال 359 خورشیدی شروع به سرایش شاهنامه کرد. در این دوران اوضاع حکومت سامانیان به هم ریخته بود و بعد از کشته شدن امیرک منصور در سال 366 پشتیبانی مالی فردوسی برای سرایش شاهنامه هم قطع شد. اما همونطور که گفتیم فردوسی دهقانزاده بود، پس به خرج خودش سرایش شاهنامه را ادامه داد که همین هم سبب تنگ دستیش در سالهای پایانی زندگیش شده بود که در اشعارش بازتاب پیدا کرده بود. الا ای برآورده چرخ بلند، چه داری به پیری مرا مستمند، چو بودم جوان برترم داشتی، به پیری مرا خوار بگذاشتی. نسخه اولیه شاهنامه در سال 373 خورشیدی 3 سال قبل از به سلطنت رسیدن سلطان محمود غزنوی بعد از 14 سال تمام شد و فردوسی ویرایش اون را آغاز کرد و در سال 388 بعد از 29 سال در حالی که 71 ساله بود ویرایش دوم شاهنامه را هم تمام کرد و ابیاتی برای مدح سلطان محمود بهش اضافه کرد. چو سال اندر آمد به 71 همی زیر بیت اندر آرم فلک، همی گاه محمود آباد باد، سرش سبز باد و دلش شاد باد، چنانش ستایم که اندر جهان سخن باشد از آشکار و نهان. در جواب این سوال که چرا فردوسی مدح سلطان محمود رو میگه چند تا دلیل وجود داشته. سلطان محمود ترک نژاد و سنی مذهب بود و فردوسی ایرانی نژاد و شیعه. شاهنامه هم در ستایش پادشاهان ایرانی بود که ترکان رو شکست داده بودند. پس فردوسی مجبور بود یا زادگاه خودش رو ترک کنه یا صبر کنه تا سلطان محمود برکنار بشه یا در کتابش سلطان محمود رو مدح کنه که فردوسی گزینه آخر رو انتخاب میکنه. در پرانتز باید بگیم که در ادبیات ما منظور از ترک کسانیه که در آسیای مرکزی زندگی میکردن. بگذاریم فردوسی در مجموع 30 سال از عمر خودش رو صرف سرودن و ویرایش شاهنامه کرد. بسی رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. به دانش نبود شاه را دستگاه، وگرنه مرا برنشاندی بگاه. اگر شاه را شاه بودی پدر، به سر برنهادی مرا تاج زر. یه نکته رو هم اینجا بگیم که همونطوری که بالا گفتیم اول دقیقی شروع به سرایش کرده و 1000 بیت سروده بود. فردوسی در شاهنامه میگه که دقیقی به خوابش اومده و از فردوسی خواسته که اشعارش رو در شاهنامه میاره و فردوسی دقیقاً اشعار شاهنامه رو وارد شاهنامه میکنه و مقایسه کوچکی بین شعر دقیقی و فردوسی برتری بلا شک فردوسی در حماسه سرایی رو بیان میکنه. وقتی سرایش شاهنامه تموم میشه فردوسی با کتابش به دربار سلطان محمود برای پیشکش کتاب میره، اما سلطان محمود به چند دلیل به شاهنامه فردوسی بی‌اعتنایی میکنه. اولین دلیل تفاوت مذهبی سلطان محمود و فردوسی بود، اینکه سلطان محمود سنی
و فردوسی شیعه بود. دومی که وزیر سلطان محمود حسن میمندی سنی متعصبی بود و سلطان محمود رو تحریک به بی‌توجهی به شاهنامه کرده بود و سلطان محمود که وعده 60,000 دینار طلا به فردوسی داده بود فقط 20,000 درهم به فردوسی میده. در ضمن در محتوای کتاب رستم ترکان که سلطان محمود از نژادشون بود رو شکست داده بود که منجر به بی احترامی سلطان محمود به رستم میشه. فردوسی که از این بی احترامی سلطان محمود بسیار آزرده میشه در انتقاد از سلطان محمود و بیوفایی زمان هجویاتی رو میگه که البته از ترس جونش از دست سلطان محمود مجبور به ترک غزنه و رفتن به زادگاهش توس میشه. ایا شاه محمود کشور گشای، ز کس گر نترسی بترس از خدای. گریدون که گیتی به شاهی تو راست، نگویی که این خیره گفتن چراست. که بددین و بدکیش خوانی مرا، منم شیر نر میش خوانی مرا. بعد از اینکه حسن میمندی وزیر سلطان محمود که سبب کشته شدن حسنک وزیرم شده بود به دست سلطان محمود به زندان میفته، فردی دانا وزیر سلطان محمود میشه و سلطان رو از رفتارش با فردوسی پشیمون میکنه. سلطان محمود 60,000 دینار به توس نزد فردوسی میفرسته، اما دیگه دیر شده بوده و فردوسی در تنگدستی جان به جان آفرین تسلیم کرده بوده. همونطور که گفتیم از فردوسی یک دختر به جا مونده بود که اون هم از پذیرفتن این ثروت سر باز میزنه و با این هدیه یک کاروانسرای بزرگ در روستای چاهه تو منطقه ساخته میشه. تاریخ دقیق مرگ فردوسی مشخص نیست و در حدود سالهای 403 خورشیدیه. بعد از مرگ فردوسی به دلیل شیعه بودنش واعظ شهر اجازه دفن فردوسی در گورستان مسلمانان رو نمیده و به ناچار فردوسی رو در باغ خودش در توس دفن میکنن. بعد از این آرامگاهی بر قبر فردوسی ساخته میشه که در سال 891 خورشیدی به دستور عبیدالله خان ازبک که یک ضد شیعه بود با خاک یکسان شد و گندمزاری بر روی اون سبز شد. سالها بعد در زمان ناصرالدین شاه به دستور او آرامگاه فردوسی پیدا شد و به طور موقت 2 اتاق بر روی اون ساخته شد. در زمان نخست وزیری رضاخان و با گسترش ملیگرایی تیمورتاش اولین کسی بود که خواهان تصویب بودجه‌ای برای ساخت آرامگاه فردوسی شد. انجمن آثار ملی ساخت آرامگاه رو به عهده گرفت و ارباب کیخسرو شاهرخ نماینده زرتشتیان مأمور شد تا جای دقیق آرامگاه رو پیدا بکنه. آرامگاه در باغ فردی به نام حاج میرزا محمد علی بود که این باغ به مساحت 23,000 متر از سوی او به رضا شاه پیشکش شد و رضا شاه هم باغ رو به انجمن آثار ملی هدیه کرد. بعدها 50,000 متر مربع دیگه از فضای این باغ از طرف حاج میرزا محمد علی و فرزندانش به مجموعه آرامگاه بخشیده شد که واقعا جا داره بابت این بخشندگی از این خاندان به نیکی یاد کنیم. هزینه ساخت آرامگاه 25,000 تومان برآورده شده بود که به پیشنهاد ارباب کیخسرو برگه های لاتاری چاپ شد تا فراخوان همگانی برای ساخت آرامگاه داده بشه، اما فقط 3,738 تومان جمع شد. در نهایت ارباب کیخسرو درخواست 20,000 تومان بودجه از مجلس کرد و مجلس رأی موافق داد به شرط اینکه خود ارباب کیخسرو ناظر بر هزینه باشه و بنای آرامگاه حد اکثر 2 ماه بعد از دادن بودجه آغاز بشه. طرح‌های مختلفی فرستاده شد که در نهایت طرح جدید با نظارت حسین لرزاده به اجرا در اومد و در سال 1313 همزمان با جشن هزاره فردوسی به پایان رسید. همونطور که گفتیم فردوسی شیعه مذهب بود و تحت تاثیر افکار شعوبیه قرار داشت. اما افکار شعوبیه چیه و چه تأثیری در شعر فردوسی داشت؟ امویان نژاد عرب رو برتر از بقیه نژادها میدونستن و عجمان رو به خاطر نژادشون پست میدونستن و به اونها موالی یا برده میگفتن. ایرانی‌ها که از سابقه تمدنی عظیمی برخوردار بودند تا به این تحقیر رو نداشتن و نهضتی ایرانی به نام شعوبیه شکل گرفت و گفت بر اساس قرآن ملاک برتری نه نژاد بلکه تقواست و همین زمینه‌ای برای آغاز جنبش‌های ایرانی بر علیه حکومت اعراب بود که منجر به سقوط امویان و روی کار اومدن عباسیان شد. علاوه بر این چون در ایران پادشاهی به شکل میراثی بود، میراثی بودن امامت به باور ناحیه خراسان که دور از بغداد و مرکز خلافت عباسی بود نزدیکتر بود. علاوه بر این ایرانیان شهربانو دختر یزدگرد سوم رو زن حسین ابن علی
و فرزندان حسین ابن علی رو دارای فرح ایزدی میدونستن و این هماهنگی باوری بین مذهب شیعه، تفکرات شعوبیه و احساسات میهنی بسیار همخوانی داشت و فردوسی تحت تاثیر هر سه این قرار داشت. فردوسی در بخش حمله اعراب کسانی که به ایران حمله کردن رو پست و سقوط ایران رو ناشی از قضا و قدر الهی میدونست. شاهنامه چکیده ای از باورهای مردم در دوران ساسانیه، درستی و راستی پادشاهان، فرمانبرداری مردم از اونها و جنگ دائمی بین نیکی و بدی که در جنگ‌های بین ایران و توران بازتاب پیدا کرده بود. بازتاب آیین میگساری، چون ایرانی‌ها معتقد بودن می نشان دهنده ذات و گوهر انسانه، یا ستایش خرد، چون خرد رو سرچشمه همه خوبی‌ها میدونستن و خیلی دیگه از باورها توی این کتاب بزرگ بازتاب پیدا کرده. فردوسی مورد تحسین بسیاری از شاعران بعد از خودش بود. مثلا سعدی از فردوسی در کتابش به نیکی یاد میکنه و بارها اسم قهرمانان شاهنامه رو میاره. چه خوش گفت فردوسی پاکزاد که رحمت بر آن تربت پاک باد، میازار موری که دانه کش است، که جان دارد و جان شیرین خوش است. درباره محبوبیت و انتشار شاهنامه هم باید بگیم که دربار عباسیان و مدارس نظامیه تلاش‌های زیادی برای حذف شاهنامه کردن. البته بیشتر کسانی که تلاش به حذف شاهنامه داشتن متعصبان مذهبی و کسایی بودند که مخالف نشر زبان فارسی بودند. مثلا رازی قزوینی شاهنامه را ستایش گبرکان میدونست، یا عطار نیشابوری خواندن شاهنامه را بدعت و ضلالت میدونسته. فرخی سیستانی موعظی نیشابوری یا انوری همشاعرانی بودند که فردوسی را سرزنش میکردند و شاهنامه رو پر از دروغ و کاستی میدونستن. سالها بعد از مرگ فردوسی در زمان صفویان شاه اسماعیل دستور نوشتن یک شاهنامه نفیس به نام شاهنامه طهماسبی رو داد. این شاهنامه توسط برجسته ترین نقاشان و خوشنویسان ایران به مدت 20 سال نوشته و نگارگری شد. اما شاه طهماسب بعد از تکمیل اون رو به سلطان سلیم دوم هدیه داد و این کتاب تا قرن 19 میلادی در عثمانی بود. از سال 1903 تا سال 1959 خانواده روتشیلد مالک این کتاب بودن و در سال 1959 آرتور هاوتون اون رو خریداری کرد. اما به خاطر بدهی‌های مالیاتی که داشت 78 برگش رو به موزه متروپولیتن داد و بعدش با ایران تماس گرفت که میخواد کتاب رو بفروشه. دولت ایران در زمان محمد رضا شاه اعلام کرد که به دلیل گرونی قادر به خرید کتاب نیست و اون هم شروع به فروش برگ این کتاب کرد. بعد از انقلاب در سال 72 فرزند هاوتون با دولت ایران تماس گرفت و کتاب باقی مونده با تابلوی زن اثر ویلم دکونینگ معاوضه شد و باقی مانده شاهنامه طهماسبی به ایران برگردونده شد. هرچند که فرح پهلوی گفت که ایران اشتباه کرده چون ارزش هر برگ شاهنامه طهماسبی 6 میلیون دلاره، اما تابلوی زن بیش از 100 میلیون دلار میارزیده و بهتر بوده که ایران اون صفحات رو میخرید تا با این تابلو جابجا میکرد. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.